بیش از 1 میلیارد مسلمان در سراسر جهان زندگی میکنن که از این تعداد به طور میانگین حدود 10% به دیابت مبتلا هستند. این آمار در ایران هم حداقل حدود 10% جمعیت برآورد میشه که اغلب این افراد در ماه مبارک رمضان به روزه‌داری میپردازند. ناگفته نماند که متناسب با عرض جغرافیایی و فصل مدت روزه‌داری میتونه تا حدود 20 ساعت در روز نیز طول بکشه. بنابراین رعایت نکاتی در این باره میتونه به بیماران در ماه مبارک رمضان کمک کنه. تو این ویدیو من میخوام درباره رعایت این نکات صحبت کنم. من دکتر حمید سجاد هستم، متخصص داخلی. شما الان یکی از ویدیوهای کانال من رو میبینید. اگر ویدیوهای من خوشتون میاد کافیه دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید و اون زنگوله کنارش رو هم بزنید تا اگر ویدیوهای جدیدی منتشر کردن شما مطلع بشید. آدرس پیج اینستاگرام و انجمن‌های بحث و گفتگوی ایران سلامت رو در انتهای این ویدیو میذارم تا اگه علاقه‌مند بودین عضو کانال اینستاگرام من بشین و از امکانات 500 انجمن مربوط به مباحث سلامت با سابقه 20 ساله استفاده کنید. قرآن کریم به طور مشخص بیماران رو از روزه‌داری معاف کرده، به خصوص در صورتی که روزه‌داری به عوارض شدید منجر بشه. به دلیل افزایش خطر بروز عوارض در صورت تغییر شدید الگو و مقدار مصرف غذا و مایعات، بیماران دیابتی نیز جز این دسته معاف از روزه‌داری محسوب میشن. با این حال بسیار از بیماران دیابتی کماکان تمایل دارن که در ماه رمضان روزه بگیرن که این هم چالشی برای خودشون و پزشکشون ایجاد میکنه. به همین دلیل ضروری هست تا بیماران و کارکنان درمانی از مخاطراتی که ممکنه بیماران دیابتی رو در ماه رمضان تهدید کنه آگاه باشن. در ابتدای بحث من به بعضی از عوارض مهم روزه‌داری در افراد دیابتی اشاره میکنم. خوبه که پیش از اون با بعضی از مفاهیم آشنا بشیم. اولین مورد هایپوگلیسمی یا افت قند خونه. کاهش مصرف غذا یکی از علل اصلی افت قند خونه. روزه‌داری باعث افزایش خطر افت قند خون در مبتلایان به دیابت میشه. مورد دوم هایپرگلیسمی یا بالا رفتن قند خونه. افزایش مصرف مواد غذایی یا مواد قندی در ماه رمضان موجب بروز بیشتر این مشکل میشه. مورد سوم کتواسیدوز دیابتی یا کمای دیابتی هست. به طور خاص بیماران دیابتی نوع 1 که روزه میگیرن در معرض خطر بیشتری برای ابتلا به این مشکل هستن. به خصوص اگه پیش از ماه رمضان قند خونشون خیلی بالا باشه. به علاوه اگه بیماران با فرض کاهش مصرف غذا در ماه رمضان اقدام به کاهش شدید دوز انسولین خود کنن، این خطر افزایش می‌یابد. مورد چهارم از دست دادن آب بدن یا دهیدراتاسیون هست. مصرف کم مایعات هنگام روزه‌داری برای مدت طولانی میتونه باعث از دست دادن آب بدن بشه که در آب و هوای گرم و مرطوب افراد دیابتی با فعالیت بدنی زیاد شدیدتر هست. علاوه بر اون مسئله افزایش قند خون که باعث دفع آب بدن از راه ادرار میشه میتونه این مشکل رو تشدید کنه. در نتیجه ممکنه در افراد دیابتی روزه‌دار افت فشار خون دیده بشه. خب حالا چه باید کرد؟ روزه‌داری در بیماران دیابتی نتیجه تصمیم شخصی مهمیه که با در نظر گرفتن معافیت‌های دینی و پس از آگاهی کامل نسبت به خطرات روزه‌داری در دیابت به دنبال مشورت با پزشک معالج حاصل میشه. با این حال بیمارانی که اصرار به روزه‌داری دارن باید به طور کامل نسبت به خطرات مرتبط آگاهی داشته باشن و برای اینکه بتونن روزه ایمن‌تری داشته باشن به طور دقیق دستورات کادر درمانی رو باید رعایت کنن. اولین مورد اندازه‌گیری مرتب قند خون با دستگاه است. ضروری هست که تمام بیماران دیابتی دستگاه اندازه‌گیری قند خون داشته باشند و چند مرتبه در روز قند خونشون رو اندازه‌گیری کنند. این کار به خصوص در بیماران مبتلا به دیابت نوع 1 و بیماران دیابتی نوع 2 که انسولین تزریق میکنن خیلی مهمه. مورد دوم رژیم غذایی بیماران دیابتی در ماه رمضان است. این رژیم نباید تفاوت عمده‌ای با رژیم‌های سالم و متعادل داشته باشه و باید هدف اون حفظ وزن باشه. باید از مصرف مقادیر بالای غذاهای غنی از کربوهیدرات و پرچربی که به صورت سنتی در هنگام افطار مصرف میشن پرهیز کرد. احتمالاً مصرف غذاهای حاوی کربوهیدرات‌های پیچیده برای سحری و مصرف غذاهای حاوی کربوهیدرات‌های ساده برای افطار مناسب‌ترند. همچنین باید مصرف مایعات در ساعات بین افطار و سحر افزایش پیدا کنه. وعده سحر هم باید تا حد امکان در دیرترین حالت ممکن صرف بشه. مورد سوم نحوه ورزش و فعالیت بدنی در بیماران دیابتی است.
به احتمال زیاد نیازی به تغییر سطوح معمول فعالیت بدنی وجود نداره. فعالیت بدنی شدید میتونه به افت قند خون منجر بشه و در نتیجه طی چند ساعت مونده به افطار باید از فعالیت بدنی شدید پرهیز کرد. در صورتی که فرد دیابتی نمازهای طولانی مدت بخونه میتونیم اونو جزو فعالیت بدنی روزمره‌اش محسوب کرد. در برخی افراد دیابتی نوع 1 که به خوبی کنترل نشدن، ورزش میتونه منجر به افت شدید قند خون بشه. مورد بعدی این که چه زمانی فرد دیابتی باید حتما روزه گرفتنش رو قطع کنه. هر فرد دیابتی که دچار افت قند خون یا هایپوگلیسمی بشه، یعنی قند خونش با دستگاه گلوکومتر کمتر از 60 بشه، باید بلافاصله به روزه گرفتنش خاتمه بده. افراد دیابتی که از انسولین یا داروی خوراکی درمانی دیابت در هنگام سحر استفاده میکنن، در صورتی که قند خونشون در چند ساعت اول روزه‌داری از 70 کمتر باشه، باید به روزه‌داری خاتمه بده. همچنین در صورتی که قند خون از 300 بیشتر بشه، بیمار باید روزه‌شو بشکنه. افراد دیابتی در روزهایی که دچار بیماری دیگری هستند هم باید از روزه گرفتن اجتناب کنند. مورد بعدی موضوع مشاوره پیش از ماه رمضان هست. تمام بیماران دیابتی که مایل هستند در ماه رمضان روزه بگیرن باید تحت بررسی پزشکی و مشاوره آموزشی قرار بگیرن. این بررسی‌ها باید 1 تا 2 ماه پیش از ماه مبارک رمضان انجام بشه تا با تغییرات لازم در رژیم و داروها روزه‌داری با یک برنامه درمانی پایدار و تاثیربخش آغاز بشه. ضروری هست که بیماران و خانواده اونها به خصوص در مورد علائم و نشانه‌های افت قند خون یا افزایش قند، اندازه‌گیری قند خون با دستگاه، برنامه‌ریزی غذایی، داروها و درمان عوارض حاد دیابت تحت آموزش‌های لازم برای درمان خودمحور قرار بگیره. باید بر تغذیه صحیح و دریافت کافی مایعات تاکید بشه. علاوه بر موارد گفته شده، آموزش‌های لازم برای درمان فوری افت قند خون هم ضروری هست. مورد بعدی موضوع درمان افراد مبتلا به دیابت نوع 1 است. افراد مبتلا به دیابت نوع 1 به خصوص در صورت کنترل ضعیف دیابت در معرض خطر بالایی برای ابتلا به عوارض جدی اون قرار دارند و به اونها توصیه میشه که از روزه‌داری پرهیز کنند. علاوه بر مواردی که ذکر شد، افرادی که نمیتونن یا نمیخوان چند مرتبه در روز قند خونشون تست کنن در معرض خطر زیادی هستند و به اونها توصیه میشه که روزه نگیره. در صورتی که تو این شرایط درمان با تزریق دوزهای متعدد انسولین، پایش دقیق قند خون و تنظیم مقدار انسولین ضروری است تا با کنترل مناسب قند خون از افت یا افزایش قند خون جلوگیری بشه. اما برای بیماران دیابت نوع 2 باید چه تصمیم درمانی گرفته بشه؟ در صورتی که دیابت این افراد به خوبی با رژیم کنترل باشه، خطرات ناشی از روزه‌داری خیلی کمه. با این حال در صورت پرخوری کماکان خطر افزایش قند خون بعد از وعده‌های سحر و افطار وجود داره. توزیع وعده‌های غذایی در 2 یا 3 وعده کوچکتر بین غروب آفتاب و سحر میتونه از این مشکل پیشگیری کنه. برای پیشگیری از افت قند خون، شدت و زمان ورزش باید تغییر کنه و ورزش کردن رو میشه به تقریباً 2 ساعت بعد از افطار موکول کرد. برای دریافت اطلاعات بیشتر در مورد ورزش در دیابت با پزشکان متخصص پزشکی ورزشی باید مشورت کنید. اما افراد مبتلا به دیابت نوع 2 که تحت درمان با داروی خوراکی یا انسولین هستند، این افراد برای تنظیم نوع، مقدار و زمان مصرف داروها باید با پزشک موردشون مشورت کنند. خانم هایی که دیابت حاملگی دارن و قصد روزه‌داری دارن، اینا باید چیکار کنن؟ به طور کلی به تمام زنانی که به دیابت حاملگی یا انواع دیگر دیابت دچارن توصیه میشه که از روزه‌داری پرهیز کنن. با این حال در صورت اصرار به روزه‌داری نکات فراوانی باید مد نظر باشه. اصول کلی بیان شده در درمان دیابت نوع 1 و نوع 2 در این مورد نیز صادق هست. با این استثنا که سنجش بیشتر گلوکوز خون با دستگاه و تنظیم دوزهای مکرر انسولین ضروری است. حالا اجازه بدین چند توصیه به روزه‌داران دیابتی داشته باشم. در صورت تمایل به روزه‌داری حتما با پزشکتون مشورت کنید و توصیه اون رو جدی بگیرید. همیشه یه ماده غذایی حاوی قند یا مقداری آب میوه قنددار همراه داشته باشید تا در صورت افت قند خون یا هایپوگلیسمی بتونید بلافاصله اون رو درمان کنید. چند بار در روز قند خونتون رو با دستگاه اندازه‌گیری کنید. حتی اگه علائم افزایش یا افت قند خون رو نداشته باشید. در صورت افزایش کاهش وزن جهت تنظیم دوز انسولین با پزشکتون مشورت کنید.
تا حد امکان از مصرف غذای سرخ شده پرهیز کنید. پرخوری نکنید، به خصوص در عید فطر. وعده سحر رو در دیرترین زمان ممکن میل کنید، یعنی قبل از اذان صبح. موضوع بعدی این که روزه‌داری کدام بیمار دیابتی خیلی پرخطر هست. اولین مورد کسانی که افت شدید قند خون طی 3 ماه پیش از ماه رمضان داشتن، کسانی که سابقه افت قند خون مکرر دارن، کسانی که افت قند خون بی علامت دارن، کسانی که کنترل طولانی مدت ضعیف قند خون دارن، کسانی که طی 3 ماه قبل از ماه رمضان دچار کمای دیابتی شدن، بیماران دیابت نوع 1، کسانی که دچار بیماری هات هستند، کسانی که فعالیت بدنی و شغلی شدید دارند، خانم‌های دیابتی باردار و نهایتاً بیماران دیابتی که دیالیز مزمن میشن. حالا چه کسانی در معرض مشکلات هستند و پرخطر حساب میشن ولی نسبت به گروه قبل خطر کمتری دارن؟ اولین مورد کسانی که قند خونشون به طور متوسط بالاست و بعد کسانی که نارسایی کلیه دارن، کسانی که دچار عوارض عروق بزرگ شدن مثل سکته قلبی و نارسایی عروق اندامها، افراد دیابتی که تنها زندگی میکنن، کسانی که بیماری مزمن همزمان دارن، کسانی که سن بالا با سطح سلامت پایین دارن و کسانی که مصرف داروهای کاهنده سطح هوشیاری دارن.